لیزر فرقی نمیکنه، فقط اون فیلمه یک کدوم حساسه به نور، یک کدوم به لیزر حساسه. پازیتیو نگاتیوش چیه که اینجا نوشته؟ پازیتیو دقیقاً اینجا نشون داده، دو تا کیس گذاشته. وقتی به جایی که میخوره پازیتیو یعنی اون جاهایی که نور بهش میخوره آب میبرتش. نگاتیو برعکسه، یعنی هر جایی که نمیخوره. این یکم نشده دیگه. ببین شما یه چیزی نور میزنی، مد نظرت اونجایی که سایه است پروتکت بشه، اونجایی که نور خورده بره. اوکیه؟ به این میگن پازیتیو. بالعکسش رو میگن نگاتیو. تو همه چی فوتوموت. یه دونم سافت لیتوگرافیه که میان یه چیزی میسازن به نام مولد، روش اینک میریزن، یه چیزی به نام مولد میسازن، یه چیزی مثل ستاره در حد نانو میکننش تو جوهر، مثل استامپ میزنن رو ماده. همین کار رو انجام میدن. تمام روش‌های بعدی داره میگه استامپ رو چجوری بسازی به اندازه نانو. نکته طلایی اینه. روش سافت لیتوگرافی که گفتم سافت لیتوگرافی یعنی استامپ میسازی، مهر در حد نانو میزنی، تو لینک میزنی. روش میکرو کانتکت پرینتینگ، هات امبسینگ، لیگا. خدمت شما بگم لیگا رو حالا تا اینجا اوکیه؟ پس فهمیدی؟ 3 تا روش داره میگه که چجوری استامپ رو بسازی. حواست باشه وقتی وارد لیگا میشید به تصاویر فقط نگاه کن، خیلی شبیه همه. میخوام بهت بگم چجوری بخونیش. این میاد میگه یه ماده فیلم میریزی، از بالا ماسک میذاری، ایکس ری میزنی، یعنی همینجوری داره بازی میکنه و هر صفحه داره توضیح میده. فقط میخوام بدونی که داستان به کدوم سمت داره میره. لوتوس افکت هم صحبت شد، با خوندنش قبول داری میشه فهمید؟ یعنی کامل با خوندنه دیگه ایناش. یعنی واقعا با خوندنه. یعنی ایناست که من این نکته که بهت گفتم خیلی استامپ خیلی مهمه. فکر نکنید این روش‌ها همه واسه یک کار نیست. 3 تا روش بعدی فقط واسه ساخت اون سافت لیتوگرافیه. پس سرفیس کلینینگ، کوتینگ، هایبرید، نانو الکترونیک. تمام این حرفا زده شد. در آخر به اینجا میرسیم که آقا ما نانو الکترونیک رو ساختیم. اوکی، سیلیکون ساختیم. اگه در معرض هوا قرار بگیره، اکسیژن قرار بگیره، یه چیزی چرت و پرت بریزه روش، بعدش خراب میشه، الکتریکه نمیره جلو. پس ما به اون تیکه خودش که داریم میسازیم بهش میگن فرانت اند، به بقیه جاش میگن بک اند. پس یک سی پی یو وقتی میخوایم بسازیم، این دونه دونه سیلیکونا سخت نگیرید، سی پی یو مهم نیست چیه، همین سیلیکونای کنار هم رو بهش میگن فرانت اند. پوشش روش، سیمهای کوپ مسی که اینا رو به هم وصل میکنه، به این دوتا میگن بک اند. فصل 6 کامل اومده راجع به این اول صحبت کرده، همینو داشته گفته که بک اند و فرانت اند چیه. تو فرانت اند اومده گفته چه ماده هایی هستن، نمیشه پارتیکل ارگانیک. بعد گفته چی کار باید کنیم، باید یا وکیوم کنیم، کلیم باید باشه روم. خدمتت بگم وکیوم باید تمام. بک اند هم اومده گفته که دای اتچ باید کنی. دای اتچ چیه؟ خدمت بگم میگه 7 تا روش گذاشته، اصلا هیچ کدوم رو توضیح نداده. بعد اومده گفته کوتینگ باید روش کنی. چرا کوتینگ باید کنی؟ دلایل نوشته. گفته یکی اینکه گرما رو بده بره بیرون، گرما ایجاد میکنه سی پی یو ها. یعنی کلا خوندنی این قسمت، هیچ چیز خاصی واسه توضیح نداره و به این صورت بخون که کلیات رو بفهمی و خیلی اگزمپل زده. من اگزمپل ها رو فقط یه بار میخونم از روش، بعید بدونم بده. اگزمپل فقط میده که کانسپت قبلیه رو بفهمی. فصل 7 سرفیس، کلینینگ، کوتینگ، هایبرید، نانو، اینو حفظ باشی ها. خواهش میکنم اینو حفظ باشی. بدونی که هر فصل چیه. فصل 7 فصل ترمالاست. تا الان حرفی از کوتینگ زدیم. اینجا فقط فوکوسش اینه 2 نوع ترمالن. چیکار میکنن؟ یا از گرما پروتکت میکنن یا گرما رو عبور میدن. سینک چیه؟ سینک چیکار میکنه؟ آبو خالی میکنه. هیت سینک یعنی چی؟ کلمه هیت سینک رو یادت باشه. هیت سینک هیت پروتکتر. داره در مورد ترمال حرف میزنه. ماده‌ها احتمالاً باید ماده سرامیکی باشن. یعنی فقط خوندنی، یعنی خدا رو شکر مثل قسمت اول چیز قابل فهم نداره.
خوندید دیگه، درست میگم؟ دیدی که زیاد اکسامپل چقدر اکسامپل داره، یعنی اکسامپل زده قشنگ دیگه، بخونی ببینی کجا کار شده. و جدا از اون اومده گفته اینایی که ترمالی ان از 3 روش اینا کوت میکننش، اعمال میکنن: ترمال اسپری، الکترون بیم پی وی دی و آره دیگه همین دوتا اسخای میکنن. آره دیگه دوتا هیچ رفت بعدشه. نه این یکی از نوع کوتینگ ها هست. خب آقا این قسمت آخر، صفحه 4 مهمترین صفحه هست. PDF 8. آقا دوباره چی شد؟ سرفیس، کلینینگ، کوتینگ، هایبرید، نانو الکترونیک، ترمال و کاراکتریزیشن. کاراکتریزیشن یعنی چی؟ یعنی شناسایی، روش های شناسایی. تا اینجا اوکی دوستان؟ که کاری نداره. فصل 8 کاراکتریزیشن ببینم. اینه دیگه واسه این صفحه 1 2 3 4 اینجوری منظورم. این میشه دیگه 4. نه؟ آره اوکی. 4 این صفحه 4 چهارمین صفحه اسلاید. یه اسلاید رو من 1 حساب کردم. 1 2 3 4 یه جدوله. آقا کاراکتریزیشن ما چی رو میخوایم بشناسیم؟ این خیلی مهمه. یعنی ببین بقیه درست افسیه ولی اینو تو ذهنت داشته باش. ما 3 تا چیز واسمون مهمه: یا مورفولوژی، یا استراکچر، یا کمیکال فیزیکال پراپرتی. آقا یعنی چی؟ آقا این سطحمونه. این که چجوری اینا در کنار همه، این که میخوای ببینی چجوری هن میگن مورفولوژی. اوکی؟ این که میخوای رو سطح ببینی پارتیکلات چجوری هن، تو هم رفتن، به ترتیبن، نیستن، بهش میگن چی؟ اگر میخوای ببینی که ببینی از چی تشکیل شده، چی میگن؟ کامپوزیشنش رو میخوای ببینی، یعنی میخوای کمیستریش رو ببینی. میخوای این چرا من ممکنه یه جایی یه کوتینگی اعمال کرده باشم ولی کی مطمئنه که من کوتینگمو حتما اعمال کردم یا نه؟ از کجا مطمئنی سیلیکون دونه دونه نشست یا نشسته؟ یعنی میخوام بگم دلیل کاراکتریزیشن حواست باشه. چرا ما میریم سمت شناسایی مواد؟ فقط به خاطر مقاله و عکس نیستا، چون میخوایم واقعا ببینیم این همه حرفایی که زدیم، این همه کلین کردیم، این همه کوتینگ ریختیم، این همه کار کردیم، آیا واقعا اپلای شده یا اپلای نشده؟ واسه همین روش‌های گوناگونی هست ولی اول باید ببین روش 10 تا روشه. باید ببینی هر روش باید sorry It's good. Stop visit. It's good. Can you speak English? Yeah? No? Okay. Tell. Italiano. Okay. No. Non è un esame. Sorry. Ah, ok. Non è un esame, sono passata prima e l'aula era libera. Ok, we must go. E che ora è? Allora, alle 7, alle 19 allora. A te 7. Allora aspetta, 7. metti il traduttore. Ok. Sorry. Ok. Vado a fare quella a fianco e poi mezz'ora, cioè alle 7 meno un quarto, 19, torno di qui. Ok. At the Cetra. Tra 7. 15 alle 7. Alle Cetra. Ok. 1, 2, 3, 4, 6. Ce la faremo. Ok. Hai capito? Capito. میگه ساعت 7 بریم. Capito. Alle 19. This is? Io adesso vado a fare a fianco
یه ذره کام e بک. poi torno qui اوکی. e poi devo chiudere. When we go. When. Tranquillo. اوکی اوکی. When we Cosa must sei? go. Inglese? Quando andiamo? Andiamo. When. اوکی. Ok, sì. 10 minuti. اوکی اوکی اوکی. 10 minute. Ah, ok. اوکی اوکی گرفتم. Capito tutto. گراتسی گراتسی. میگه من میرم اتاق کناری رو تمیز میکنم با چه محترمانه تا برگشتم جمع کنیم. این تا ساعت 7 بیشتر نمیشه اینجا چون باید تمیز کنیم. نه چیزی نیست. آقا اینو ما فصل بگم و که بریم گوبرم حالا فردا شب 2 ساعت. نه اوکی چون من الان از این تایم هم استفاده میکنم دیگه. این تایم بسته شه 2 ساعت 3 ساعت اونجا. اوبر 3 ساعته کمه چون نمیشه توی 1 ساعت. نمیشه 1 ساعت. نه خب این تایم آقا بذار 8 رو دیگه ببندیم. دوستان فقط به این دقت کنید. ما 3 تا چیز رو میخوایم ببینیم. یک مورفولوژی از بالا میبینی. یک استراکچر یعنی 3 بعدی میخوای ببینی چه شکلیه. و 3 کمیکال فیزیکال. کمیکال میشه کامپوزیشنش رو میخوای ببینی. میخوای ببینی کربن چیه چی نیست. مهمترین این اولین چیز پس یادت باشه 10 تا روش اینجا فقط 10 تا روش گفته. ولی اولین چیز تو باید ببینی واسه چی از این روش استفاده میشه. نری حفظ کنی 20 خط. اولین قضیه اینه. دومین قضیه چی؟ اوکی. حالا صبر کنید هیچ روشی هنوز فعلا تا اینجا اوکیه. حالا دومین قضیه باید ببینی که تو اکثر اینا یه چیزی میزنه تو ماده که بهش میگن گان و یه چیزی بر میگرده و نگاش میکنیم بهش میگیم دیتکتور. اوکی؟ باید تو هر کدوم از روش‌ها ببینید چی ما میزنیم و چی نگاه میکنیم. اوکیه؟ اوکی؟ روش اول SEM خیلی شنیدیم. میخوام بیام قبلش. چی یادتونه؟ چی میگفت؟ میکروسکوپ یادتونه؟ میشستیم میدیدیم. چی کار میکرد به واقعیت؟ نور با چشت نگاه میکردی، نور میخورد، نور برمیگشت. یه ماده که بزرگه، نور چیه؟ اینجوریه. میبینی؟ میخوره و برمیگرده و اینجوری تو جهانو میبینی. نور میخوره به ماده و برمیگرده. ولی وقتی ما میخوایم یه چیز ریز ببینیم، نور متاسفانه از روش میپره. نامرئیه. با میکروسکوپ دلیل اینکه شما نمیتونید نانو رو ببینی به خاطر اینکه مثلا اون نانوه، اون ذرات از روش میپره. موج بزرگتر از اونه. گرفتی چی شد؟ مثلا ما نمیتونیم ببینیم. لانداه به این میگن لاندا، نوری که میفرستی. پس از نور نمیتونیم استفاده کنیم. از چی باید استفاده کنیم؟ میتونیم از الکترون استفاده کنیم. کوچیکترین ماده. الکترون رو چی بسازیم؟ کاری نداره. یه گانیه، ماده رو این حرارت میده، الکترونا آزاد میشن شبیه گان. خیلی هم گرونه. یعنی 90% هزینه اون دستگاه پول اون گانه کوچولوشه که الکترون بتونه. الکترونا حرکت میکنن. پس چی شد؟ چی ارسال میکنه SEM؟ الکترون. فهمیدی؟ SEM چه میخوره. الکترون که میخوره به ماده چه اتفاقی میفته؟ همون برمیگرده الکترونه. خب 2 تا چیزی بهت میده. یکی میخوره به بیرونه یه اتم، کلی الکترون خود اتمه داره. یکی میخوره به بیرونش، یکی میخوره به داخلش. یه اتم چند تا لایه داره. الکترونی که ما میزنیم یا ممکنه بخوره به بیرون یا بخوره به داخل. 2 تا روش نیست که بهش میگن سکندری و فرستلی. مهم نیست اینجا توضیح نداده.
میخوام بهت بگم SEM بهت 2 تا عکس میده. SEM که میزنی برمیگرده دیتکتور میگیرتش، نگاش میکنه. یه عکس ماده است، شبیه میکروسکوپ، بهش میگن مورفولوژی. نگاه میکنی چه خبره. یه عکس فقط شدت بهت نشون میده، چون میره به داخل میخوره. یعنی عکس نیست، شدت نشون میده که بفهمی کدوم ماده سنگین‌تره کدوم سبک‌تره. مثلا 2 تا چیزی ریختی تو هم، اونجا میتونی تشخیص بدی کدوم کربن کدوم آهنه. گرفتی چی شد؟ پس SEM الکترون میزنه، الکترون تا اوکیه. همین SEM با TM هیچ فرقی نداره، فقط یه فرقی داره. این که میخوره برمیگرده، TM میگه ولش کن، من میخوام رد شه، این فقط از سرفیس بهم میده، رد نمیشه. TM میگه رد کن، ترانزیت، برو داخل. پس SEM یه چیزی مثل TM، الکترون میزنه ولی از این رد میشه، دیتکتور رو گذاشتن زیرش، نذاشتن این ورش. پس نه تنها مورفولوژی بهت نمیده، استراکچرال میده، یعنی عمقو میده، همه چی رو بهت میده، بالکو میده، سرفیس رو نمیده. گرفتی چی شد؟ TM گرفتی؟ دیتکتور بدون ببین اینو ببین، یه چیزی میزنه میگیره، این SEM، اگر زیرش بذاریم از ماده رد شه میشه TM. گرفتی؟ STM جدیدترین حالت الکترونیک تانلینگ، خیلی جدیده. تانلینگ چیه؟ یه الکترون که حرکت میکنه، خب تو دنیای واقعیت یه توپ که میزنی یه دیوار بذاری جلوش چه اتفاق میفته؟ برمیگرده. الکترون هم یه توپ مگه نیست؟ شوت بزنی بهش، اگه این جهان اندازه اینجا الکترون باشه من شوت کنم، یه دیوار بزنیم روش چه اتفاقی میفته؟ بزنم چی میشه؟ آقا سری بگید دیگه. تانلینگ از دیوار رد میشه، نمیتونی جلوی الکترون رو بگیری به هیچ صورت. قضیه تانلینگ کوانتومیه، تونل زنی، چون تونل میزنه تو بعد. و 5 سال دیگه زمانی که جذابه، چون دیگه داره واسه چیپای نانو اپل که هر سال داره میرسه میاد، الان 3 نانومتر میزنه، سال دیگه 2 نانومتر و میگن احتمالاً 2026 میتونه 1 نانومتر بزنه. دیگه گوشی‌ها بهتر قرار نیست بشه، چون زیر 1 نانومتر بری چیکار میکنه؟ نه هی برق و جلوی الکترون رو میگیرن ول میکنن. اگه ترانزیستور بشه زیر 1 نانومتر تانلینگ اتفاق میفته، نمیتونی جلوی الکترون رو بگیری، قطع و وصل کنی، بنابراین پیشرفتی نداریم. حالا این تانلینگ میکنه. SEM و TM نه خب SEM و TM میزنن میره توی ماده و میاد، این نمیذارن برسه به ماده. روی ماده یه چیزی میذارن که بر اساس تانلینگ کردن. یعنی منظورش چیه؟ STM فرقش با اون قبلی ها همینه، از یک پدیده کوانتومی استفاده میشه. فهمیدی؟ همینو میخواد بگه. تمام اینایی که گفتم الکترون داره پخش میکنه، حواست باشه، خواهش میکنم حواست باشه که به این نکته میخوام برسم. TM AFM هم یه چیزیه که میخوان رافنس سطح رو بسنجن. تو بخوای ببینی چقدر اینجا سطحه، یه نوک بهش میگه TIP میذارن، حرکت میکنه. سطح باشه میاد بالا، پایینی باشه میاد زمین. بالا پایینی رو میگه. 2 تا راه داره، یا کانتکت، یا میره روش، یا روی سطح رو لمس میکنه و هر نیرویی که وارد میشه رو اعلام میکنه. خب اینو نمیتونی همه جا استفاده کنی، چون سطح ما شاید حساس باشه، خراب بشه. یکیش نوریه، میگن نان کانتکت، یعنی وقتی حرکت میکنه نور هی میزنن، سایه‌شو میبینن، بالا پایین رفتنشو. گرفتی؟ AFM اتمیک فورس. AFM اینا کامل نوشته، فقط میخوام بهت بگم اینو میتونین خیلی به کارتون هم میاد. XPS خب حالا این سختش نکرده، ولی یادتون باشه روش‌های به نام XRD
روش‌هایی مثل توموگرافی، سی تی اسکن که رفتید، اینا ایکس ری میزنن. گرفتی چی شد؟ اینا الکترون نمیزنن. ایکس ری میزنن و ایکس ری میگیرن. ولی ما اینجا کلا داشتیم الکترون میزدیم. تو اس ام الکترون رو میگیریم، تو تی ام میره توش و یک دستگاه خیلی فوق العاده خفنی هست که هر سه تا این کارا رو انجام میده. یه چیز گنده است، از بالا الکترون میزنه، یه دیتکتور اینجا گذاشتن، اس ام میشه. اگه زیرش بذارم میشه تی ام. اگه یه چیزی بذارم ایکس ری بگیره ایکس پی اس. ای اف ام چی بود؟ یه چیزی نوک میرفت. آفرین. یا کانتکتی یا غیر کانتکتی میره. ولی چیو میسنجه؟ سرفیسو. سرفیس رافنس. تموم شدین؟ ما گفتیم چرا از آپتیکال اومدیم رو اینا؟ آپتیکال. حالا یکم میخواین جمع جور فقط این ویدیو باشه چون رو میاد. آپتیکال ما چرا اومدیم رو الکترون اگه یادتون باشه؟ به خاطر اینکه آپتیکال خیلی بزرگ بود، یه ماده زیرش گیر میکرد. ما الکترون رو کردیم که کوچولو بیاد بخوره برگرده. تا اینجا اوکیه؟ ما بین الکترون تا نور اون فاصله که میتونه بده 300 تا 700 نانومتره. یعنی یه ماده کوچکتر از 300 نانومتر باشه ما با چشم میتونیم ببینیمش. واسه همینه ما از الکترون استفاده میکنیم. دقت الکترون چقدره؟ 10 نانومتره. تا اینجا اوکیه؟ واسه همین الکترون زدیم. یعنی چی دقت و اینا؟ یه ماده همونطور که اینجا براتون گفتم، ببین یه ماده که میخوای ببینی، اگر اینو میبینی، این یه نوره، خب این فاصله هولوش 400 نانومتره. اگه مادت بزرگتر از 400 نانومتر باشه، این وسط بزرگ بهش میخوره و برمیگرده. اگه همیشه 300 تا 700 نانومتر نور اون بازش بین یعنی این که میره بالا پایین نور چیه؟ موجه. این موجه 300 تا 700 نانومتره. اگر ماده بزرگتر از هولوش 400 نانومتر باشه میخوره بهش برمیگرده ما میبینیم. اگر کوچولو باشه زیر 300 نانومتر باشه که اکثر چیزایی که داریم کار میکنیم توی رنج 20 نانومتر 30 نانومتر ایناست، نور ازش میپره نمیبینتش. اینو که فهمیدیم. پس دلیل این بود که ما اومدیم از چه استفاده کردیم؟ از الکترون که 1 نانومتره تا 10 نانومتر. حالا 1 نانومتر هم خیلی قویه، نیازی نداریم. میتونیم از روش‌هایی به نام فروسرخ، اینفرارید، فروسرخ میتونیم استفاده کنیم. تا اینجا اوکیه؟ چقدر اون؟ نمیدونم، فکر کنم 300 تا 10. آره؟ نوشته اونجا 300 تا 10 نانومتر. یعنی به جای که نور بفرستی، کوچولوتر بفرستی، چیزای بهتر می‌بینی. حله؟ 2 تا ویژگی داره حواست باشه که جمع کنیم که سوالم داده ازش. یه ویژگی اینایی که گفتم خوبه، خب میتونی چشمی ببینیش. چشمی میتونی ببینی. وقتی به اندازه‌ای برسه نور ما یا هر چیز ما بخوره به اتم برگرده، یعنی میتونی ببینی. یه خوبی دیگه هم داره اینفرارید. مادون قرمز که میزنی به اتم‌ها خودشون یه وایبریشنی دارن. دارن هی میلرزن. اگه با اونا جفت و جور بشه، یعنی بره دقیقاً انرژیش به همون اندازه اتم‌ها باشه که دارن میلرزن، نور رو جذب میکنه. ببین ما به هر چی میزنیم برمیگرده. فکر کن که اتمی هست داره میلرزه. به یه اندازه‌ای داره میلرزه. خب ما اگه بزنیم بهش اندازه نور ما که میلرزه با اون یکسان باشه، نور رو دیگه پس نمیده، جذبش میکنه. تا اینجا اوکیه؟ و هر ماده یه جوری داره میلرزه. پس ما میتونیم بازی کنیم به یه ماده هی با موجای مختلف بزنیم ببینیم کدوم نگر میداره، کدومو دیگه پس نمیده. 200 نانومتر میدیم، خب 200 میدیم، 300 میدیم، 250، یا میدیم 281 جذب میشه، پس نمیده. پس میفهمیم این ماده مولکولاش داره توی 251 نانومتر میلرزه. تمام مواد جهان توی یک ارتعاش میلرزن، هر کدوم خاصشونه، اثر انگشتشونه. پس اینجوری میتونیم کامپوزیشن رو تشکیل بدیم. میتونیم بفهمیم این تیتانیومه. تیتانیوم معلومه 321 میلرزه. پس شما میتونید از 200 میدی تا 700. ای میدی اینفرارید، این همین مادون قرمزه. ای همین آی آر بهش میگن یا اف تی آی آر هم میگن. حالا فرق داره، فوریار جفتشون تو یک کاری انجام میدن. هی میزنی. پس 2 تا کاره. یکی این که ما اینو کوچیک‌تر از نور کردیم که ببینیم
یه روش اینه که ببینیم چشمن یه کدوم کامپوزیشن رو بفهمیم که گفتم هی میزنیم پس میده، میزنی پس میده، یه جا پس نمیده، جذب میکنه، عددش رو میره یادداشت میکنه. گرفتی چی شد؟ SEM TM XPS این سه تا الکترون میزد، دو تاشون الکترون میگرفتن، یکی از بالا یکی از پایین، یک کدوم ایکس ری میگرفتن. STM الکترون میزد ولی از روش کوانتومی استفاده میکرد. تیش از تانلینگ میاد، یادت باشه کوانتوم تانلینگ بزرگترین، به نظر من بزرگترین سد بشریته واقعا. تانلینگ این تیو یادت باشه، STM تانلینگ از این روش استفاده میکرد و AFM سرفیس رو میگرفت و آخری هم که گفتم اینفرارد. دو تا روشی به نام TGA داده، ساده است، اینا گرمایی هستند. این چیکار میکنن؟ یعنی خنده‌تون میگیره بخونید، ولی میخوام بهتون میگم سخت اینو جدی نگیریدش. گرمش میکنن، میسنجن ببینن تو چه دمایی وزنش کم شده. خب هر ماده کربن تو 200 درجه از بین میره، یه ماده تو 300 درجه. خب تو این ماده رو من بسوزونم، اگه از آهن و کربن باشه، آهن دمای ذوبش چنده؟ 1500، کربن 300 دیگه میسوزه. پس من اگه 500 بهش آتیشش بزنم چه اتفاقی میفته؟ آهنش میمونه، کربنش. خب اگه قبلش برم وصل کنم بعدش بیام وصل کنم، میفهمم اون تیکه که از بین رفته واسه کربن بوده. خیلی ساده است ها. ببین TGA میخوام بهت بگم ساده است، نترس خوندی. آره دیگه. خب فقط گفتم شما وقتی میخوای بخونی نشینی همشو بخونی. سه تا چیز، چی ارسال میکنه، چی میگیره و چی بهت میده. نشینی حفظ کنی. مثل همین الان من خدا سرشتی دیگه نگاه نکردم چون من اینا رو حفظ میکردم. من 3 بار ما سه تا ترم داشتیم، هر دفعه حفظ کردم نفهمیدم، به خدا نفهمیدم. همینقدر. یعنی اینی که الان خوندی اگه واقعا بفهمیش نیاز به حفظ کردن نیست، زمان و این میاد. 2 تا درس دیگه تو متریال دیزاین دقیقاً اینو داریم. یه درس دیگه هم داریم، یعنی یه گوبر میمونه تو مارو. فردا چه ساعتی اگه گوبر نه خودتون خب برنامه دارید. من آخه کلا دانشگاه. ببین چه جوریه، چون میگم گوبر فقط 3 فصلشه. آره. من روک بهت بگم. من قرار بود این 5 روز فقط ادوانس بخونم. ولی شبش قرار بود یه کار دیگه انجام بدم. پروژه دیگه. چون شبش من دیگه نمیخونم. گفتم چون واقعا گوبر میشه نمره گرفت اگه اون 3 تا فصل رو بدونید. فصل بیشترشون چیز یعنی در هر صورت باید بخونی. به نظر من یه کاری آخه من خواستم یه کاری کنم. می‌خواستم بگم بشینید گوبر رو بخونید. ببینید نمیشه خوند. واقعا. به خدا قسم می‌خورم. چون الان مارزیا رو شما خوندید. این ریویوه. به 28:05 نیم ساعت آخر. نیم ساعت آخر. توضیح نمیده. ببینید چیکار میکنه. دقیقاً من همین رو میخوام بگم. نیم ساعت آخر میاد دونه دونه میگه از اینا احتمالاً سوال میدن. ولی مشکل اینه. من الان نمیخوام خدای نکنه نمیخوام بسنجم تا. میخوام بگم ما از یه چیزی رو جزوه میخونیم، یه کانسپتی استاد سر کلاس گفته. من نشستم ویدیوهاشو دیدم. مثال خدایی خوندی. یه نگاه کردی، منم یه نگاه کردم ها. واقعا میخوام بگم که ما هنوز نمیدونیم چرا شیر ایجاد میشه در ماده. چرا فورس شیر به نظرت ایجاد میشه در ماده؟ و چرا ماکسیمومش روی سرفیس نیست، زیر سرفیسه؟ باورت میشه 1 ساعت و نیم حرف زده سر کلاس راجع به این؟ روی یه چی اسلاید؟ واسه همین میگم و گفته میدم. همینجا هم گفت میگم خودش از همون دیگه اصلا نمیتونی نه اینقدر زیاد درصده نمیتونی جدا از اونها چیزی بگی. اصلا نمیرسی بخونی. 2 تا کیس استادی داده. شانس آوردین دقیقاً. خیلی خوبه. این کارو باید بکنید. قبل از شروع باید بشینید اون نیم ساعت رو بخونید ببینید کجا گفت سوال میده. اگه بخواید همش بخونید